بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز میخواهیم که یک مثال درباره دات پروداکت حل کنیم. قسمی که میبینین وکتور A را برای ما داده، وکتور B را از ما میخواه که وکتور A دات پیدا کنیم. A دات B مساوی به چی میشه؟ ما قسمی که فرمول داشتیم، فرمول ما این رقم است که چی میگرفتیم؟ قیمت A را میگرفتیم ضرب قیمت B میکردیم و ضرب کوساین چی میکردیم؟ کوساین تیتا. به شکل از اینجا A دات B مساوی میشه وکتور A ما قیمتش چند است؟ قیمتش ببینید شما 10 است. شما میکنیم که 10 ضرب وکتور B ما چند است قیمتش؟ وکتور B ما 13 است قیمتش. شما میکنیم 13 ضرب کوساین تیتا چند است؟ تیتا 59.5 درجه. نشتا میکنیم 59.5 درجه. به شکل وقتی که را محاسبه کنیم این میشه 66 امو واحد در چی است؟ ای شده که امو طولش. به شکل یک رقم دیگه میتونیم که اصل ضرب پیدا کنیم از طریق کارتیزیان. ای بالا که به شکل چی بود؟ به شکل اسکالر بوده. کی هسته؟ به شکل اسکالریست یا اسکالر. حالا میخوایم به شکل کارتیزیان هم پیدا کنیم. به شکل کارتیزیان ما میخوایم که A وکتور دات B وکتور رو پیدا کنیم. خیلی اینجا نشته کده میتونیم وکتور A را به شکل کارتیزیان چه رقم ما میگفتیم که ای دو بوده یک وکتور دو مرکبه داره. نشته میکنیم که AX I جمع AY J. به شکل ایش شده که وکتور A ما به شکل کارتیزیان شده. باز دات چی رو نشته میکنیم؟ وکتور B را. وکتور B چه رقم است؟ نشته میکنیم خیلی B X I دو مرکبه داره. یکی B X I جمع B Y J. به شکل وکتور B را ما چی کردیم؟ به شکل کارتیزیان نشته کردیم. از اینجا چی میکنیم؟ ای را ضرب میکنیم امو ضرب ساده واره. ای را ضرب ازی میکنیم و ای را ضرب ازی و بعدا ای را ضرب ازی میکنیم و همچنان ای را ضرب ازی. تا اینجا ای را که ضرب کنیم A دات B مساوی میشه با از اینجا AX ضرب BX میشه. نشته کده میتونیم که AX ضرب BX کل ازی ضرب اینجا ما داریم I دات I میشه. به این شکل مثبت AX ضرب حد دوم میکنیم میشه AX BY ضرب اینجا I داریم و اینجا J. نشته میکنیم که I دات J. به این شکل یام وکتور است، یام وکتور و یام وکتور است. به شکل نشته میکنیم مثبت این دفعه را ضرب میکنیم AY ضرب BX میشه AY BX با ضرب وکتور واحدایش J وکتور دات I وکتور. به شکل مثبت چی میکنیم؟ AY ضرب BY میکنیم. نشته میکنیم که AY ضرب BY و ایکالش ضرب وکتور واحد J ضرب J. به این شکل ایره ما ضرب کردیم. حالا قسمی که شما متوجه میشین اینجا I ضرب I است. ما گفته بودیم که در دو بوده. به این شکل محور X چی میگیم؟ یونیت وکتورش I میگیم و محور Y یونیت وکتورش چی میگیم؟ J میگیم. به این شکل J. حالا اینجا ما I دات I داریم. I دات I یعنی اصل ضرب نقطوی I با I. وقتی که I با خود I ضرب شود این زاویه چند مثل زاویه خب صفر از دیگه I با I خیلی چی رقم پیدا میکنیم؟ از فرمول ما استفاده میکنیم که داشتیم AB ضرب کوساین تیتا. خیلی نشته میکنیم که A B کوساین تیتا. از اینجا I دات I مساوی میشه با قیمت A یا نه قیمت I چند است؟ یک است. قیمت I دیگه چند است؟ یام یک. نشته میکنیم یک ضرب یک ضرب کوساین تیتا.
بین آی محور آی و آی چند زاویه قرار داره؟ زاویه 0 است که بخاطر که دوش آی است به هم منطبق است. خیلی نشون میکنیم زاویه 0 درجه است. به شکل 0 نشون میکنیم. وقتی که ضرب کنیم چند میشه؟ 1. یعنی آی دات آی چند شده؟ 1 شده. همین رقم جیز دات جی هم 1 میشه و اگر دسته بوده داشته باشیم که دات که یا چی میشه؟ 1 میشه. و اینجا میبینین که بعضش رقم است که آی ضرب جی است، یعنی آی ضرب جی است. ایرش رقم چی میکنیم؟ ضرب میکنیم، نشون میکنیم که آی دات جی مساوی میشه با قیمتش هم میگیم قیمت آی چند است؟ 1 ضرب قیمت جی چند است؟ 1 واحد ضرب کوساین همون زاویه. کوساین زاویه بین آی جی چند زاویه قرار داره؟ زاویه میشه 90 درجه. اینشتا میکنیم کوساین 90 درجه. از اینجا کوساین 90 چند میشه؟ 0 ایکوال از این میشه 0. یعنی آی ضرب جی چی میشه؟ قیمتش 0 شد. به این شکل ایرام یادداشت بگیرین که اگر امو دو دانه که مساوی باشه، یعنی آی ضرب آی، جی ضرب جی و که ضرب که، دات پرودکت چی میشه؟ 1 میشه. اگر مخالف باشه، یعنی آی ضرب جی باشه یا آی ضرب که باشه یا آی ضرب مثلا آی ضرب که اگه باشه، آی دات که باشه، چی میشه؟ 0 میشه. اگر مخالف باشه دات پرودکت 0 میشه و در کراس پرودکت ای سرچپ است. از اینجا این بالا رو ما محاسبه میکنیم. خیلی حد ما چی میشه؟ آی ضرب آی است، ای میشه 1. ای آی ضرب جی است، ای چند میشه؟ 0 میشه. و یا آی جی چند میشه؟ 0 میشه. و همچنان یام چی میشه؟ ای حد ما چند میشه؟ 1 میشه. خیلی صرف اینجا چی میبانه؟ 1 حد ای میبانه که ده میگیریم ما و یکی ای میبانه. ده یک کل از اینجا 0 میشه. ای 0 میشه یا 0 میشه. خیلی اینجا ما نشته میتونیم که که A دات B مساوی میشه به AX BX مثبت AY BY. به شکل یا اصل ضرب به طریقه چیست؟ اصل ضرب نقطه‌ای به طریقه کارتیزنی است. اگر ما سه بوده داشته باشیم اینجا نشون میکنیم سه بوده رو براتون. اگر ما سه بوده داشته باشیم میشه AX AZ BZ به شکل که اینجا ما سه بوده نداریم. اگه سه بوده داشتیم از این فرمول استفاده کنیم شما. حالا قسمی که ما در سوال میبینیم که وکتور A معکس دو مرکبه داره که 6 و یکی 8. وکتور B ما دو مرکبه داره که 12 یک 5. در محور X 5 است و در محور Y 12. خیلی ما نشته میکنیم که A دات B مساوی میشه به سعی کنین AX ما چند است؟ AX که است در اینجا ای میشه AX ما 6 است. خیلی به کدام جهت می ای به این رقم اینجا کسی یک مرکبه اینجا جور میشه به این شکل که 6 است و یک مرکبه در اینجا جور میشه که چند است؟ 8 است. به این شکل و یک مرکبه در اینجا جور میشه که است 5 و یک مرکبه در اینجا جور میشه یا اینجا جور میشه کی میشه 12. خیلی سعی کنین x معکس ax ما به کدام جهت است؟ به این جهت است. خیلی ما چی میکنیم؟ منفی نشون میکنیم منفی 6 ضرب bx ما چند است؟ 5 است. خیلی به این جهت نشون میکنیم ضرب 5 مثبت اینجا فرمول داریم ay by. ay ما چند است؟ ay ما میشه 8. صحیح است؟ 8 چیست؟ ay است. نشون میکنیم به طرف بالاست مثبت است. نشون میکنیم 8 ضرب by چند است؟ by ما 12 است. نشون میکنیم ضرب 12. در اینجا خواهی زید بی زید نداریم. این مساوی میشه و وقتی رو ضرب کنیم یا میشه 66. طریقه بالام پیدا کردیم 66 شده و در طریقه کارتیزیانی پیدا کردیم 66 شده. کارتیزیان به خاطر مسائل سه بوده خوب است که در وقت سه بوده اگه باشه بسیار میتونیم با آسانی ما حاصل ضرب نقطه‌ای را پیدا کنیم. سابسکرایب کردن کانال هم از یادتان نره.